دوستان سلام، با یه ویدیویی که در خدمتتونیم. امروز داریم میریم یه ساحل. آقا فرشید هنوز 2 روز نشده اومده اینجا، با 2 تا دختر آشنا شده، منم میخواد با خودش ببره. امروز میخوام بریم ساحل به عنوان دوست، بریم حالا چی میگن، کنار ساحل شاید شنا کنیم، شاید بشینیم یه غذایی بخوریم، ببینیم چطوری آشنا شده با این دخترها. حالا تو راه بهتون توضیح میدم. خب این خانوما مثل اینکه با ماشین دارن خودشون و دارن میان دنبالمون و این بچه هنوز نیومده. اینجا شروع کرد از این ته داره میاد، شروع کرد دختربازی. این دوستای آقا فرشید اومدن، ما میگیم آقا ما متأهلیم، ما رو نبر با خودت. میگه اب نره، دوستیم دیگه. متأهل من نیستم. من سوار ماشین شدم، خوشبختانه این یعنی یکیشون اومد، این خانومه دوستشو نیاورد که منم راحت ترم اینجوری راستش، چون قرار بود 2 تا دختر بیان. بعد به هر حال من مارینا گردنمو میشکنه. حالا تنها اومد، اینجوری بهتره. میریم حالا کنار ساحلم بهتون نشون میدم. مسیر این ساحلیم، یعنی از اتوبان در اومدیم. این قسمت که میرید یه جای نظامیه و پلیس چک میکنه، یعنی شما توی یه ساعت خاص میتونید بیاید و بعد تیکت بخرید. تقریبا نفری واسه خارجی $3، واسه تایلندیام فکر کنم $1 که شما میتونی ورود کنی به این ساحل. ساحل قشنگیه، ماسه‌های سفیدی داره، حالا که جلوتر بهتون نشون میدم، ولی اینطوری نیست که آزادانه باشه همیشه بری، چون میگم این منطقه دست نظامیای تایلنده، دست ارتش تایلنده و توی روزهای خاص و ساعتهای خاصی میشه بیه. ما رسیدیم اینجا، ماشین رو پارک کردیم. ماشین خانومه است. انقدرم تایلندی‌ها خجالتی‌ان، اولش با تایلندی کانکشن گرفتن یه خورده سخت هم میشه، چون خیلی خجالتی‌ان، نمیدونم، ولی یخشون باز بشه باحالن. خیلی آدمای مهربون و فانی‌ان، یعنی بگو بخند و اینجوری، ولی یخشون دیر آب میشه، مخصوصا زمانی که سمتشون دوربین بگیری. کلا تو تایلند، جنوب آسیا خیلی ها اینجوری هن. مثلا تو روسیه دوربین میگیری سمت یاری رو همینجوری لاچی نگاهت میکنه، خیلی باحال، اوکی هستن، خوش میپره تو دوربینت. ولی فکر میکنم واسه اعتماد به نفس آدمو باشه این. ولی توی تایلند اینجوری نیست، دوربین میگیری یارو خودش جمع جور میکنه، فرار میکنه. مثلا داستان 13 به در فکر کنم عید دیگه 13 به در میشه. زیلو میلو اینا برداشتن. میگه هم میتونیم اونجا اجاره کنیم، هم doesn't matter, we can choose some food here so then we can go. قرار شد اول یه چیزی بخوریم اینجا، یه سری از این رستوران ها داره، بعدش اونورم که ساحله، بعد بشینیم تو ساحل. یه چیز جالب که این رستوران ها همه دنبال مشتری هن و به زور میگن تو رو خدا بیا تو رستوران ما. حالا ما قرار شده بریم اینجا بشینیم. خب قرار شد ما غذا رو انتخاب کنیم. گفت میتونیم برید تو ساحل بشینید، غذاتون رو میاریم اونجا. الان میخوام تو منو انتخاب کنیم بشینیم روی این زیلوی خودمون اینجا، مثل همون 13 به در ایران. چند تا غذا سفارش دادیم، حالا میاد حتما میبینید و قیمتشون هم بهتون میگم که چقدر. و این قسمت هم میتونید درینکت هم جدا بگیرید. اینجا میتونید نوشیدنیاتون رو انتخاب کنید و اسموتی هم داره، حالا با میوه‌های مختلف واسهتون درست میکنن. اسم این خانمی هم که با ما اومده اسمش از گیت. این پرچمی هم که دستشه واسه رستورانه، رستورانی بهت میده که اونجا میخواد غذاتو بیاره بتونه راحت پیدات کنه. چینی‌ها معمولاً توی اینجا که میان توی تایلند تفریح، همشون با لیدر میان و یه دونه از این پرچما لیدراشون دستشونه که اینا دنبال اون میرن دیگه، یعنی هر جا اون لیدر بره چپ راست. خیلی هم حالت ماشینی دنبالشون میکنن، یعنی طرف چی میگن پاشو بخواد بخارونه، اینا فکر کنم خم میشن باش. الان ببین میگم شبیه چیز شده. اینجا میتونید این صندلی که میخواین اجاره کنید، 40 بته میشه نفری $1 تقریبا. نمیدونم، مگه اینو نداریم؟ میخوای بگیریم 3 تا. اوکی. آره 2 تا از اینا ما رو گفتیم بگیریم، میشه $2.
که کنار ساحل بتونیم راحت بشیم. فرشید میگم پرچمو بزن، پرچمو گذاشته بودیم گوشه، میگم از گشنگی مردیم، طرف ما رو پیدا نمیکنه که. نشستیم اینجا، این بندوبستات رو پهن کردیم، خیلی جای اوکیه، این چیزا هم خوب اجاره کردیم، چیز باحالیه. و عرضم به خدمتتون که ساحلش هم خیلی قشنگه اینجا، چون ساحل ترتمیزتریه نسبت به مثلا به پاتایا. اونجا به هر حال قایق و کشتی و اون چیزا زیاده. بعد مثلا خب آب کثیف‌تره، اینجا آب قشنگ تمیزه، با اینکه الان دم ظهره مثلا گرمه، خب ولی همه کلی آدم دارن شنا میکنن و این داستانا. ما 2 تا ماهی بزرگ گرفتیم، 2 تا ماهی بزرگ و من یه غذای برنجی گرفتم، یه سالاد گرفتم. این خانم محترم گیتم، اسمش گیته، مثل به فارسی میشه بکنم دروازه. یه غذا سفارش داد، شد 890 بات، یعنی میشه تقریبا چیز هولوش $30 با دیرینکامونو که جدا خریدیم $30، یعنی خیلی ارزون شد. ماهیام خیلی بزرگه، یعنی واقعا قیمتشون عالیه. اینم غذای برنجی منه، مرغ و برنج همیشگی، بچهای قدیمی میدونن. اینم یه سالاد تایلندیه خیلی تنده. آره دیگه این بنده خدا تایلندیه تعجب کرده، چون اینو معمولا یه ماهی سفارش میدن 3-4 نفر میخورن. ما این همه غذا رو، مثلا این ماهی منه، این ماهی فرشیده، اون خودش هم اونور غذا داره باز. بس به فرشید میگم این متوجه نشده با چه قومی طرفه. چه 45 دقیقه درگیر این غذا خوردنه بودیم. جاتون خالی، انقدر زیاد بود، ماهی بزرگ بود، هر چقدر می‌خوریم تموم نمیشه. من دیگه ول کردم. فرشید همچنان در حال خوردنه. و یه چیزی هم که هست، میخوام اینجا پهپاد بفرستم. بعد اینجا پرسیدم از پلیس. سری قبل یه ویدیو گذاشتم پارسال از همین ساحل، حالا یه قسمت دیگه‌اش پهپاد فرستادم، کاری نداشتن. الان گفتن نمیشه، الان یه تایمیه نمیشه، اگه بفرستی ممکنه بیان دستگیرت کنه، حالا باید بری یه سری توضیحات بدی، ریسکش با خودته. گفتم خب نه، نمیخوام ریسک کنم. امروز دمای هوا 32 درجه است و خیلی گرمه. الان هم تقریبا ساعت 3:30 بعد از ظهر، مردم همه دارن آب بازی میکنن. واقعا ساحل تمیزیه واسه شنا کردن، همونطور که گفتم. ولی باید یه تاکسی بگیرید یا یه موتور اجاره کنید که بتونید بیاید اینجا. واقعا هم ارزش اومدنش رو داره، چون توی پاتایا زیاد آب خیلی تمیز نیست. این بچه سیرمونی نداره. ماهی‌ها رو من همه رو خودم، استخوناش مونده، استخوناش هم نمیگذره. اگه ویدیو قبلی رو دیده باشید، گفتم فرشید شناگر حرفه‌ایه، یعنی قبلا جزء تیم ملی ایران هم بوده، بعد خب رفت مهاجرت کرد آلمان، توی حتی تیم آلمان هم شنا کرده در حد ملیشون.
و به خاطر همین عاشق آب دیگه، ولش میکنی تو آبه. یعنی مثلا تو کیفش رو نگاه کنی تنها چیزی که آورده به خودش مثلا مایه و عینک و واسه منم حتی یه عینک شنا آورده. الان گفت برم یه آب بزنم، بهش گفتم نرو جلو، همینطوری داره میره. خب فرشید از شنا داره میاد. فرشید داشت نظرت چیه؟ چطور بود نسبت به مثلا، حالا خود میدونیم ما بچه بودیم سالها توی شمال شنا کردیم دیگه، به هر حال آب دریای خزر فرق میکنه، نظرتو بگو. آبش خیلی گرم نبود ولی سردم نبود، یعنی مثل آب ولرم بود تقریبا. بعد شورم هست، برای پوست عالیه، یعنی خیلی شور نیست. فرق این آب با مثلا دریای شمال چیه؟ خب دریای شمال جریانای آب به نظر من خیلی زیاده، ولی با یه بار شنا کردن اینجا نمیشه متوجه شد که مثلا جریانای آب اینجا چجوریه. بچهای اینجا مسلما بومیای اینجا میتونن بهتر نظر بدن، ولی یه خوبی که داره اینجاها رو لاین گذاشتن، خط گذاشتن که کسی مثلا از اون مرز دیگه اونورتر شنا نکنه. خب مسلما یه خطراتی داره برای کسایی که شناگرای خوبی نیستن. حالا هر کسی هم که میاد میخواد یه خورده آبتنی بکنه، لذت ببره از آفتاب و آب. به نظر منم آدم بعضی از حالا شهروندان میان جوگیر میشن، دوست دارن خیلی جلو برن، ولی همین لب آب لذت ببرید از آفتاب و از فضای اینجا. از ساحل استوایی. آره از ساحل استوایی یه درینک هم بزنید، اشغالتون رو بکنید، از آزادی لذت ببرید. خب دوستان ما پیکنیکمون تموم شد. اینجا رو هم ترتمیز کردیم چون یکی از چیزای مهم اینه که شما اگه جایی میرید حتما اینجا رو تمیز کنید. اینجا هم حالا همه این کارو میکنن ولی بعضی وقتا تکرارم میکنن. من ندیدم کسی آشغال بریزه، این ساحل به این بزرگی یه تیکه آشغال هم نیست. به هر حال شمال که میرید دوستان عزیز که تو ایرانن میرین جنگلا رو کنار ساحل و آشغال میریزید، حتما آشغالاتون رو جمع کنید. ما ایرانی‌ها باید این فرهنگ مهم رو رعایت کنیم. تو شأن و شخصیت ما همچین چیزی هست. به هر حال مرسی که تا انتهای ویدیو رو نگاه کردید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تو ویدیوی بعد میبینمتون. خداحافظ. فرشید خداحافظ. چی بود؟ گیت بای بای. بای بای. خداحافظ. اینا خجالتی هم